کل هیکل این بهرام ما فدای یه ایوا نه خدا نکنه، خیلی سخته تنهایی. همسر شما فوت شدن؟ نه خدا نکنه. ای کاش فوت شده بود، رفت و منو با این بچه تنها گذاشت. دست تنها بزرگش کردم. بگو. نه بابا شوخی میکنه پدر. 2 سال مادرم ما رو ترک کردن رفتن، 2 ساله منو بزرگ کرد. این بچه نمیدونم به کی رفته، یه کلمه حرف راست از دهنش در نمیاد. هر کاری نکرده باشم هیکل تو که گنده کردم. میبینین چیز خانم؟ ببخشین چی بودین؟ سوری؟ چه تصادفی، اسم منم بابکه. خوشبختم. میگم بچه رو که راهی کردیم من و شما برنامه میکنیم دور هم جمع میشیم قصه شونو میخوریم. موافقی؟ آخ بله تنهایی خیلی سخته. آره سخته، به خدا سخته تنهایی قصه خوردن. خب اگه انقدر قصه میخوری اصلا میخوای من نرم ها؟ تو الان اتفاقا دیگه باید بری.